مسئله ملاک رسیده بودن چیه؟ ظاهرا تو خود روایات تصریح نشده. وقتی که نشده باشه این موضوع حکم شرعیه. وقتی که موضوع شد از عرف باید بگیریم. عرف به دختر رسیده به کی میگه؟ یعنی دختری که سفیه نباشه یعنی در حد سن خودش، فرض کنید 10 سالشه، 15 سالشه، 20 سالشه، در حد خودش ملاکات خوب و بد رو میفهمه در حد خودش. خب معلومه دختر 20 ساله مثل 40 ساله نیست، اون بیشتر رشد داره. اما اول رشد عرفاً رشد چیه؟ همونه، غیر از اون نیست.